سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. باز هم مهمان دیدگان شما هستم و از این بابت بسیار خوشحال هستم و امیدوارم که با وجود این چنل بتونم برای زندگی شما عزیزان مفید باشم، برای سلامت شما عزیزان مفید باشم. همونجوری که شاید مستحضر باشید و یا دوستان عزیزی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن، ما هر هفته داخل چنل ویدیوهایی با موضوع سلامت، لایف استایل درست، آگاهی بخشی های پزشکی، انواع بیماری ها و موضوعاتی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه برای شما مفید باشه یا به این موضوعات علاقه‌مند هستید، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم در حالت آل قرار بدید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید به عنوان اولین نفرات. موضوع ویدیو امروز که براتون انتخاب کردم موضوع آکنه یا جوشه که خب خیلی همون باهاش درگیر هستیم و امروز میخوام به صورت جامع و کامل بررسیش بکنم، انواعش رو معرفی بکنم و راهکار خدمتتون ارائه بکنم برای این مشکل. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باشید، چون لحظه لحظه ویدیو ممکنه نکته‌ای گفته بشه که برای این موضوع بسیار حیاتی باشه و اون رو از دست میدید اگر بخواید این ویدیو رو به صورت کامل نگاه نکنید، چون بین صحبت هام نکات زیادی رو میگم که از دست میره اگر کل ویدیو رو منظم نگاه نکنید. اما جوش یک مشکل آشنا برای همه ماست که در سنین جوانی و نوجوانی به دلیل تغییرات هورمونی اوج میگیره این مشکل و شدت میگیره. بعضی از مواقع جوش نشانه یک بیماری است و خب در بعضی از موارد دیگر هم خودش یک بیماری پوستی است که حالا در ادامه خواهم گفت که به چه دلایلی و به خاطر چه بیماری هایی ممکنه رخ بده آکنه. البته تمام بیماری ها رو که نمیشه بیان کرد، ولی توضیحات بیشتری رو در این رابطه در ادامه خواهم داد. توجه به نوع جوش و محلی که جوش زده میشه در بدن میتونه به شما کمک بکنه که وضعیت سلامت خودتون رو شناسایی بکنید و اگر بیماری در شما وجود داره با توجه به نوع جوش و محلی که جوش زده میشه بتونید تشخیص بدید. اما جوش کلاً به چه دلیلی صورت میگیره؟ به دلیل تجمع سلولهای مرده و یا چربی در اطراف فولیکولهای مو جوش شکل میگیره. افراد مختلف ممکنه این جوش رو به صورت سرسیاه، سرسفید و یا از نوع التهابی تجربه بکنن. جوش بیشتر در نواحی مانند پیشونی، چانه ها و یا حتی کمر، روی سینه و در سنین بالاتر به دلیل اختلالات هورمونی پس از بارداری و زایمان یا به دلیل برخی از بیماری ها و یا به دلیل مصرف برخی از داروها و یا حتی مراقبت نادرست از پوست، جوش در سنین بالاتر به این دلایل رخ میده. حالا چرا در سنین بالاتر جوش نشون میده به دلیل مراقبت نادرست از پوست؟ زمانی که شما جوان هستید جوانسازی سلولهای پوست به سرعت انجام میشه، اما اگر از پوست خودتون مراقبت نکنید و اون رو سالم نگه ندارید، که حالا یک ویدیو ما در این رابطه خواهیم ساخت که به چه صورت باید از پوست مراقبت کرد و پوست رو سالم نگه داشت، ولی اگر این کار رو انجام ندید در سنین پایین متوجه تأثیراتش در سنین بالاتر خواهید شد. در سنین جوانی معمولاً پوست همیشه صاف و درخشان میمونه و خیلی به همین دلیل بهش اهمیت داده نمیشه به مراقبت از پوست. خب اما انواع جوش رو میخوایم با هم دیگه ببینیم که چند دسته هستن. جوش به طور کلی دو دسته است، یا التهابی و یا غیر التهابی. جوش های سرسیاه و سرسفید از نوع غیر التهابی و جوش های دیگر نظیر پاپول ها، پاستچول ها، ندل ها و کیست از نوع جوش های التهابی هستند.
جوش هایی که غیر التهابی هستند معمولا درمانشون ساده تره و با درمان های خانگی و موضعی به سادگی قابل برطرف شدنن. اما جوش های التهابی معمولا به این راحتی درمان نمیشن، اغلب به داروهای خوراکی احتیاج پیدا میکنید برای درمانشون و طی یک دور زمان طولانی معمولا درمان میشن. خب اما بپردازیم به این که هر کدوم از این جوش ها چی هستن و چه ویژگی‌هایی دارن. اولین نوع جوش های سرسفید. شایع ترین نوع جوش در بین تمامی جوش های سرسفید هستن. جوش های سرسفید جوش هایی هستن که همونجور که از اسمشون پیداست دارای سر سفید هستن و پوست اطراف جوش ها معمولا به صورت قرمز رنگ و ملتهب در میاد. دلیل به وجود اومدن این نوع جوش ها معمولا بسته شدن منافذ پوست به دلیل جمع شدن چربی و یا سلول مرده در منافذ پوست هست و البته وجود باکتری و یا میکروب. افزایش سلول های مرده پوستی و تغییرات هورمونی از دلایل اصلی به وجود اومدن این نوع جوش هستند. این جوش رو همچنین با نام کمدون بسته هم ازش یاد میکنن و بعضی ها با این نام میشناسنش. خب نکته‌ای که در رابطه با جوش‌های سرسفید حائز اهمیته اینه که فشار دادن و استخراج چرک درون اونها راه خوبی برای درمانشون نیست و باعث از بین رفتن جای جوش نمیشه، بلکه زخم ایجاد میکنه و ممکنه که جای جوش رو به صورت ماندگار روی پوستتون تجربه بکنید. پس سر خود تا جایی که میشه و میتونید این کار رو انجام ندید. اما جوش‌های سرسیاه، نوع دیگر جوش‌های سرسیاه هستن که به دلیل مسدود شدن فولیکول‌های مو به وسیله چربی یا سلول‌های مرده به وجود میان که با نام کمدون باز هم میشناسن این جوش‌ها رو. این جوش در سطح پوست بازه و معمولا تعدادش زیاده، پوست اطرافش رنگ و حالت طبیعی داره و معمولا هم دردناک نیست. رنگ سیاهش هم به دلیل بسته شدن فولیکول موه، یعنی مو معمولا میاد داخل منفذ پوست قرار میگیره و باعث به وجود اومدن این رنگ سیاه در این جوش ها میشه. خب جوش های سرسیاه رو با فشار دادن و استخراج محتویات جوش میتونید درمان بکنید، اما این نوع جوش هم پیشنهاد نمیشه که این کار رو براش انجام بدید به دلیل اینکه ممکنه پوستتون زخم بشه و جای این زخم روی پوستتون باقی بمونه. خب اما نوع التهابی جوش ها، اولینشون پاپول ها. برجستگی های قرمز و گاهی صورتی رنگی هستن پاپول ها که در اثر بسته شدن منافذ پوست با چربی و یا سلول های مرده در عمق پوست رخ میدن. تفاوت جوش های التهابی با جوش های غیر التهابی اینه که عمیق تر هستن و در عمق بیشتری از پوست شکل میگیرن و معمولا دارای باکتری به نام کاتی باکتریوم هستن که اگر شما این جوش ها رو فشار بدید و مایع درون اونها رو خارج بکنید، این باکتری از درونش استخراج میشه و به نواحی اطراف پوست نفوذ میکنه و نواحی اطراف پوست رو هم ملتهب میکنه و باعث تعدد تعداد این جوش ها روی صورت و پوست اون ناحیه‌ای که این جوش میزنه میشه. بنابراین این نوع از جوش رو هم هرگز فشار ندید. پاپولا چرکی نیستن، ولی وجود همین باکتری کاتی باکتریوم میتونه ضایعات ملتهبی رو روی پوست اطرافش ایجاد بکنه. نوع دیگر جوش‌های التهابی پاستچول ها هستن که از نظر ویژگی مشابه پاپول ها و به دلیل بسته شدن منافذ پوست با چربی یا سلول مرده به وجود میان. اما فرقشون با پاپول ها این هستش که معمولاً دارای یک رأس یا سر سفید یا زرد رنگ هستند که این خودش نشون میده از نوع جوش التهابی چرکی هستن. پس مشابه پاپول ها هستن، ولی این فرقشون اینه که عفونت و یا چرک. رأس سفید یا زرد
پاستچول ها به دلیل جمع شدن سلول های ایمنی باکتری و تغییرات هورمونی در عمق پوسته و وقتی عمق پوستتون با سلول های ایمنی آلوده میشه که میان برای درمان در حقیقت این جوش در اون ناحیه قرار میگیرن و باعث تولید چرک میشن، دلیلش این هست. و معمولا هم این نوع از جوش روی قفسه سینه یا کمر دیده میشه. این نوع از جوش هم چون مشابه پاپول ها هستن، اگر فشار بدید و چرک درونش رو خارج بکنید به دلیل وجود باکتری کاتیباکتریوم، این باکتری رو هم از این جوش خارج میکنید و به پوست اطراف جوش نفوذ میکنه و باعث ملتهب شدن پوست اطراف جوش میشه. بنابراین اکیداً توصیه میکنم که به جز پزشک متخصص خودتون هیچ وقت اقدام به فشار دادن جوش ها و آکنه هاتون نکنید. خب اما جوش های ندول یا ندولار، برجستگی های گوشتی و سفت و قرمز رنگی که در عمق پوست ایجاد میشه و معمولاً دردناک و ملتهب هست و در اثر وجود همون باکتری کاتیباکتریوم به وجود میاد و ندول ها زمانی به وجود میان که این نوع باکتری به عمق بیشتری از پوست آسیب وارد میکنن و باعث به وجود اومدن جوش های ندولار میشن. معمولاً با عفونت همراه هستن و از نوع جوش های وخیم هستن و برای درمانشون حتما باید به پزشک مراجعه بکنید. اما آخرین نوع جوش های کیستیک هستن که در حقیقت وخیم ترین نوع جوش هستن که در بیشترین عمق از پوست معمولاً خودشون رو نشون میدن و بسیار بزرگ هستن و دارای عفونت هستن و ترکیدن اونها هم میتونه به پوست اطراف آسیب وارد بکنه و خب باید پزشک حتما این نوع از جوش رو حالا یا با دارو و یا اگر حادتر و وخیمتر شد با برداشتن این جوش یا تخلیه کردن این جوش و یا حتی استفاده از لیزر برای درمان این نوع از جوش ها استفاده بکنه. اما جوش ها میتونن روی حالت خفیف، متوسط و یا وخیم باشن. در چه صورت شما به آکنه خفیف دچار میشید؟ اگر تعداد جوش‌های سرسفید و سرسیاهتون کمتر از 20 عدد باشه روی پوستتون و برجستگی‌های ملتهبی که دارید کمتر از 30 عدد باشه و همچنین اگر تعداد جوش‌های سرسفید یا سرسیاهتون کمتر از 20 عدد باشه و جوش‌های ملتهبتون کمتر از 15 عدد و برجستگی‌های ملتهبتون کمتر از 30 عدد باشه، شما دچار عارضه آکنه خفیف هستید. اما اگر تعداد 20 الی 100 جوش سرسیاه یا سرسفید، 15 الی 50 تا برجستگی ملتهب و 30 الی 125 تا ضایعه ملتهب روی پوستتون داشته باشید، شما وارد مرحله متوسط از آکنه میشید که از مرحله متوسط تا مرحله وخیم رو درمانش رو باید به پزشک متخصص بسپارید. بیشتر از این تعداد بود جوشاتون که دیگه میره توی حالت وخیم. اما دلیل اصلی ایجاد جوش همونجوری که گفتم بسته شدن منفذ پوست با سلول مرده یا چربی اطراف فولیکول های مو به وجود میاد که معمولاً به دلیل ترشح بیش از حد سبوم یا سبیوم که چربی طبیعی پوسته در اطراف فولیکول مو به وجود میاد و خودش رو به شکل جوش نشون میده. استفاده از لوازم آرایش نامرغوب و یا تاریخ مصرف گذشته هم یکی از دلایل به وجود اومدن جوش هست. همچنین بعضی از بیماری‌های خاص و برخی از داروها میتونه باعث به وجود اومدن جوش یا آکنه روی پوست شما بشه. از دلایل دیگر به وجود اومدن جوش میتونیم به سیگار و یا قلیان بیش از حد اشاره بکنیم، رژیم‌های غذایی نامناسب، علل خصوص غذاهای چرب و شیرین،
آلودگی های محیطی، عوامل ژنتیکی، تغییرات هورمونی در نوجوانی، مشکلات زنانه، استرس و چیزهای از این قبیل باعث به وجود اومدن جوش روی پوست شما میشن. اما راهکارهای خانگی که برای درمان جوش میخوام خدمتتون عرض بکنم، اولیش استفاده از یخه که میتونه سلولهای جوش شما رو منقبض بکنه و باعث ترشح کمتر سبیوم بشه و این عارضه رو در شما متوقف بکنه. حالا به چه صورت استفاده بکنید از یخ؟ یخ رو داخل یک پارچه قرار بدید و به طور مداوم در روز برای مدتی روی جوشتون قرار بدید. به صورت مستقیم یخ رو روی جوش ها قرار ندید و به طور مداوم این کار رو در روز تکرار بکنید. کم کم شاهد خواهید بود که تعداد جوشاتون کمتر میشه و اون حالت ورم جوش از بین میره و جوش ها شروع به خوب شدن میکنه. استفاده از ماسک حاوی عسل یکی دیگر از این راه هاست. عسل خاصیت میکروب کشی و کشیدن چربی از داخل منافذ پوست شما داره. بنابراین اگر از ماسک حاوی عسل استفاده بکنید بسیار برای جلوگیری از به وجود اومدن آکنه میتونه مفید باشه. استفاده از آب لیمو روی پوست که باز خاصیت میکروب کشی داره. استفاده از بخور آب گرم روی صورت که میتونه منافذ پوست شما رو باز بکنه و جلوگیری بکنه از به وجود اومدن عارضه آکنه. استفاده از روغن درخت چای که خاصیت میکروب کشی داره و روی پوستتون میتونید استفاده بکنید که اگر خواستید این کار رو بکنید حتما اون رو با آلوه ورا ترکیب بکنید، چون روغن درخت چای خاصیت خشک کنندگی شدیدی داره و اگر با آلوه ورا ترکیب بشه این موضوع رو برطرف میکنه راجع به پوست که دیگه پوست شما خشک نمیشه و میتونید به سادگی روی پوستتون استفاده بکنید و بسیار هم مؤثر. اما درمانهای کلینیکال جوش چیا هستن؟ جوش‌های غیر التهابی برای درمانشون معمولاً از داروهای موضعی شامل گوگرد، اسید سالسیلیک و بنزوئیل پراکساید استفاده میشه که خب از بین اینها گوگرد خفیفترین تاثیر و بنزوئیل پراکساید قویترین تاثیر رو در درمان جوش‌های موضعی داره. اسید سالسیلیک هم باعث میشه که جای جوش روی صورت شما باقی نمونه. از جمله موارد دیگری که در درمان جوش‌های غیر التهابی استفاده میشه رتینوئیدهای موضعی شامل رتینول، آداپالن و یا ترتینوئین هستش که اینا در حقیقت حاوی ویتامین آ هستن و باعث میشن که چربی اضافی از داخل پوست شما از بین بره و غددی که سبیوم رو ترشح میکنن رو متوقف میکنه و باعث از بین رفتن جوش میشه. برای درمان پاپول ها هم معمولا از بنزوئیل پراکساید استفاده میشه. برای درمان پاستچول ها علاوه بر بنزوئیل پراکساید به دلیل اینکه چرکی هستن پاستچول ها از یک سری آنتی بیوتیک های خوراکی هم استفاده میشه. برای درمان ندول ها و کیست ها دیگه معمولا درمان های موضعی چون عمیق هستن جواب نمیده و از داروهای خوراکی که شامل بنزوئیل پراکساید هستن، آنتی بیوتیک ها و رتینوئید های خوراکی هستن پزشک استفاده میکنه و یا به صورت دستی اونها رو تخلیه میکنه و یا حتی بعضی از کیست ها که خیلی حاد میشن و داخل کیسن پزشک مجبور میشه با جراحی اون کیسه رو در بیاره و یا از لیزر تراپی برای درمان جوش ها استفاده میشه. مراقب سلامت پوست خودتون باشید. پوست اولین لایه از بدن شماست که جلوی چشم قرار میگیره، پس اول از همه از پوست خودتون مراقبت بکنید، این اعتقاد منه. و در کل مراقب سلامتی خودتون باشید، همیشه لایف استایل سالمی داشته باشید. در مورد جوش و مشکل آکنه هم لایف استایل و مواد غذایی که میخورید، رژیم غذایی بسیار بسیار تأثیر گذاره
بنابراین همیشه سعی بکنید که لایف استایل سالمی داشته باشید، غذاهای سالمی بخورید. امیدوارم هر جا هستید همواره در سلامت و سرشار از حال خوب باشید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید و با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید. با کسی که احساس میکنید براش میتونه مفید باشه این ویدیو به اشتراک بگذارید. امیدوارم تونسته باشم گام مفیدی رو بردارم در زمینه مراقبت پوستی شما با این ویدیو. تا ویدیوی بعدی، خدایا رو نگهدار شما.